اگه تو هم توی ذهنت پر از سوالای بی جواب در مورد وقایع روز دنیا هستش که نمیتونی به یه جواب منطقی برسی و میخوای فکت‌های مخفی این جهان و کهکشان رو بفهمی، کانال فارسی جای خودته. پس به کانال خودت خوش اومدی دوست من. امروز میخوایم در مورد اسرار مکان‌های تاریک کهکشان با هم صحبت بکنیم و به روش جدید مأمورین ناسا برای کشف حیات فرازمینی بپردازیم. پس تا پایان با ما همراه باشید و اگه تا حالا به کانال فارسی نیومده بودید کلید لایک و سابسکرایب رو بزنید تا همیشه با هم همراه باشیم. توی دنیای تحقیقات، محققان به دنبال کشف حیات در سایر سیارات هستند. حالا نه تنها به موارد بیولوژیکی مثل اکسیژن توجه دارن، بلکه به نشانه‌های فناوری هم می‌پردازند. بررسی سطح اکسیژن در سیارات دیگه ممکنه نشون دهنده وجود فناوری بیگانه باشه. این تغییر در تمرکز یک موضوع کلیدی رو مطرح می‌کنه که به تعریف ما از زندگی مرتبطه، یعنی اکسیژن. این تمرکز نه تنها در زمینه زیست شناسی مهمه، بلکه به زمینه فناوری پیشرفته در مقیاس کیهانی هم متصل میشه. دانشمندان مثل آدام فرانک از دانشگاه روچستر و آمدئو بالبی از دانشگاه روما در تحقیقات جدید خودشون به این ارتباط پرداختن. این دانشمندان در تحقیقات خودشون به بررسی ارتباط پیچیده بین اکسیژن اتمسفر و ظهور فناوری پیشرفته در سیارات میپردازن. اونها به دنبال شناسایی حیات فراتر از زمین هستن و سوالی که مطرح میکنن این هستش که چطور یک سیاره میتونه شرایطی رو ایجاد بکنه که حیات هوشمند و تکنولوژی تولید کننده رو نهایتاً پشتیبانی بکنه. آدام فرانک، یکی از دانشمندان مشارکت کننده در این تحقیقات، ابراز میکنه که ما آماده ایم تا نشانه‌های حیات در سیارات دیگر رو بررسی بکنیم، اما چطور میتونیم از شرایط یک سیاره به حیات هوشمند و تکنولوژی پذیری استنتاج بگیریم؟ آمدئو بالبی مباحثه رو ادامه میده و تاکید میکنه که اکتشافات اونها بر اساس ارزیابی این هستش که آیا هر ترکیب جوی ممکنه فناوری پیشرفته رو پشتیبانی بکنه یا نه. او توضیح میده که ما مشخص میکنیم که آیا الزامات جوی میتونن در شرایط مختلف با سختی پذیرفته بشن یا نه. این نشون میده که شرایط جوی یک سیاره ممکنه در ایجاد تکنولوژی‌های پیشرفته نقش مهمی داشته باشه. این دو محقق درباره تکنوسفر صحبت میکنن که یک مفهوم مرتبط با حوزه‌های وسیع تکنولوژی پیشرفته هستش. اونها به تکنو سیگنچر هم اشاره میکنن که نشان دهنده نشانه‌های هوش فرازمینیه. اونها در این بحث میگن که اکسیژن نه تنها برای تنفس و متابولیسم مهمه، بلکه برای روشن کردن آتش هم ضروریه که این آتش سنگ بنای تمدن‌های تکنولوژیک رو ایجاد میکنه. اونها مطرح میکنن که تکامل تکنولوژی در زمین به توانایی استفاده از احتراق در هوای آزاد بستگی داره. احتراق فرایندی هستش که سوخت و یک ماده اکسنده، معمولاً اکسیژن، با هم دیگه ترکیب میشن و آتش رو ایجاد میکنن. این فرایند از آشپزی و ذوب فلزات تا مهار انرژی در جوامع صنعتی نقش مهمی داشته و شکل داده. محققان با بررسی تاریخ زمین فهمیدن که استفاده کنترل شده از آتش و پیشرفت‌های متالورژیکی تنها زمانی امکان پذیره که در اتمسفر سطح اکسیژن به حداقل 18% یا بیشتر برسه. این نشون میده که سیاره‌هایی که سطح اکسیژن قابل توجهی دارن میتونن تکنوسفرهای پیشرفته ایجاد بکنن و نشان دهنده‌های هوش فرازمینی رو ارسال بکنن. آدام فرانک درباره این مطلب اظهار کرده که شاید در دنیایی که اکسیژن نداریم موجودات زنده رو ببینیم و حتی ممکنه موجودات باهوشی رو پیدا بکنیم، اما بدون آتش کنترل شده به تکنولوژی پیشرفته نخواهیم رسید، چون تکنولوژی پیشرفته به منابع سوخت و ذوب نیاز داره. جالبه که سطح اکسیژن مورد نیاز برای حفظ زندگی پیچیده و هوشمند کمتر از اکسیژن لازم برای تکنولوژی و فناوریه. این نشون میده که در شرایط کمبود اکسیژن یک گونه ممکنه زندگی پیدا بکنه، اما احتمالاً به تکنولوژی پیشرفته نخواهد رسید. فرانک در مورد این گلوگاه توضیح داده که سطح بالای اکسیژن یک پیش نیاز برای گونه‌های تکنولوژیکه و بدون اکسیژن شاید دیگه شرایط به نحوی پیش بره، ولی پیشرفت تکنولوژی دست نیافتنی باقی خواهد ماند. او ادامه داده که وجود درجات بالای اکسیژن در جو مثل گلوگاهی هستش که برای داشتن گونه تکنولوژیک باید از اون عبور کرد. میشه همه چیزو حل کرد، اما اگه در جو اکسیژن وجود نداشته باشه از گونه تکنولوژیک خبری نخواهد بود. این تحقیقات که بودجه بخشی از اون توسط ناسا
ناسا تأمین شده، فصل جدیدی رو در جستجوی کیهانی برای حیات هوشمند باز میکنه. تاکید اصلی این موضوع بر اولویت دادن به سیارات با سطح اکسیژن بالا در هنگام جستجو برای تکنو سیگنچر فرازمینی قرار داره. فرانک در ادامه به این موضوع تاکید کرده که به تمرکز بر روی سیاره‌هایی با سطح اکسیژن بالا نیازه، چرا که اتمسفر اونها میتونه شاخص مهمی در مکانیابی تکنو سیگنچرهای بالقوه باشه. او در این رابطه گفته که هدف قرار دادن سیاره‌هایی که سطح اکسیژن بالایی دارن میبایست در اولویت قرار بگیره، چرا که وجود یا نبود سطح بالای اکسیژن در اتمسفر سیارات فراخورشیدی میتونه سرنخ اصلی پیدا کردن تکنو سیگنچرهای بالقوه باشه. بالبی در تفسیر چنین ردیابی‌هایی به پیامدهای تاریخی کشف حیات هوشمند و تکنولوژی در سیاره دیگه اشاره کرده و میگه که پیامدهای کشف حیات هوشمند و تکنولوژیک در سیاره دیگه خیلی بزرگ خواهند بود. بنابراین ما باید در تفسیر تشخیص‌های احتمالی خیلی محتاط باشیم. مطالعات حکایت از اون داره که باید نسبت به تکنو سیگنچرهای بالقوه سیاره‌ای با اکسیژن ناکافی اتمسفر شک داشته باشیم. به طور خلاصه این بررسی درک ما را از جستجوی حیات فراتر از زمین گسترش داده و در کنار اون به عنوان یک راهنمای مهم در این سفر کیهانی الهام بخش هم عمل خواهد کرد. همونطور که قبل از این هم توضیح داده شد، اکسیژن نقش مهمی در مطالعه درباره سیارات فرازمینی، یعنی اجرام آسمانی که به دور ستاره‌های فراتر از منظومه شمسی ما میچرخند ایفا میکنه. وجود اکسیژن در جو یک سیاره فرازمینی یک شاخص کلیدی در جستجوی حیات فرازمینی، چرا که اکسیژن عنصری اساسی برای حیاتی هستش که روی زمین اون رو میشناسیم. محققان با استفاده از تلسکوپ‌های پیشرفته به آنالیز نورهای دریافتی از ستاره‌های دوردستی که از اتمسفر سیارات فراخورشیدی عبور می‌کنن می‌پردازند. این فرایند که تحت عنوان طیف سنجی شناخته میشه به محققان این امکان رو میده تا ترکیب شیمیایی این اتمسفرها رو شناسایی بکنن. وقتی که اکسیژن تشخیص داده بشه، احتمال اینکه سیاره بتونه دارای حیات باشه افزایش پیدا میکنه. اکسیژن در جو یک سیاره فراخورشیدی میتونه از طرق مختلفی تولید بشه. این در حالی هستش که اصلی ترین منبع تولید اکسیژن در کره زمین فتوسنتزه. در این پروسه که توسط گیاهان و بعضی از میکروارگانیسم‌ها انجام میشه، اکسیژن به عنوان یک محصول جانبی آزاد میشه. در هر حال وجود اکسیژن به تنهایی تضمینی بر وجود حیات نیست، چرا که اکسیژن ممکنه از طریق فرآیندهای غیر بیولوژیکی مثل تفکیک بخار آب توسط نور فرابنفش تولید بشه. در نتیجه محققان به دنبال ترکیبی از گازها مثل اکسیژن، متان و دی اکسید کربن در نسبت‌های خاصی هستند که نشان دهنده منشأ بیولوژیکی هستش. بدین ترتیب به پایان این برنامه از کانال فارسی رسیدیم. تا یه برنامه دیگه از این کانال، خداوند یار و نگهدارتون.